بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با برنامه حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته به یک سری از مواردی در مورد حقوق متعلق به زنان مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. در اون نشست عرض شد بر این که دین مبین اسلام دینی است که به عدالت دستور می‌دهد، دینی است که در جانب حقوق هیچ تبعیضی بین قشر مرد و قشر زن قائل نشده، بلکه اکیداً دستور داده است که عدالت به هر گونه‌ای باشد، تحت هر شرایطی بایستی که رعایت شود. از جمله این قضایایی که بایستی عدالت در مورد اون اهمیت خاصی داده شود، عدالت بین زن و شوهر. این پیوند محکمی که الله ذوالجلال در مورد اون اشاره می‌فرمایند، میثاقا غلیظا، یعنی یک عهد و پیمان و یک پیوند محکمی به نام عقد و به نام ازدواج بین این دو فرد از قشر زن و قشر مرد بسته شده. و تعبیر الله ذوالجلال میثاقا غلیظا، یعنی این در واقع همون میثاق عهد و پیمان یا همون عقد و در واقع قرارداد محکمی است، ناگسستنی. حال با وجود این موارد، الله ذوالجلال در قرآن کریم و پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة والسلام در سنت پاک نبوی در مورد این مسائل فرمایشاتی دارند. اینجاست که یک حقوقی متعلق است به این مرد که بایستی همین زن رعایت کند و ادا کند، و در مقابل همین زن هم حقوقی دارد که این مرد بایستی که اونها را رعایت کند. بحثی داشتیم در مورد اشتغال و درآمد قشر زنان و عرض شد بر این که به طور عموم زنی که شاغل می باشد، درآمدی داشته باشد، چنان که بر حسب میل و رغبتی که داشته باشد، از روی میل و رغبت بخواهد در مورد هزینه مخارج زندگی، در مورد مخارج زندگی، در مورد امور دیگری که مرتبط به بین این دو زوجین و مرتبط به امور خانوادگی به طور عموم، چنان که از روی میل و رغبت بخواهد هزینه کند، در جانب اقتصادی مشارکتی داشته باشد، امر پسندیده است و اسلام به اون هم تشویق می کند تا اینکه در واقع به اتفاق یکدیگر، با کمک و همکاری یکدیگر، این قافله زندگی رو به جلو ببرند و در نتیجه محبت و بستگی و وئام و مهربانی بین زوجین هم بیشتر شود. اما در غیر این صورت اینجاست که یکی از حقوق مهم زن این است که درآمدی که زن به عنوان در واقع معاش خودش
به عنوان شهریه‌ای که میگیرد، به عنوان حقوقی که دریافت میکند، این ملک تام متعلق به یک زن می باشد و اینجاست که یک شوهر نمیتواند اون را مجبور کند تا اینکه به کمک او بشتابد، در مورد مخارج زندگی هزینه کند، و یا یک پدر نمیتواند دختر خودش را در این جانب باز هم اجبار کند که هزینه داشته باشد، و یا برادر نمیتواند باز هم در مورد خواهر خودش هم چنین رفتاری داشته. پس به طور عموم درآمد خالص یک زن متعلق به خودش می باشد و این در واقع یک حق مهمی است که در مورد زنان عنوان می شود و حتی چنین عنوان می شود چنان که یک شوهری، یک پدری، یک برادری خواهر خود، دختر خود، همسر خود اجبار کنند و بالاکراه و به اجبار قسمی از درآمد اونها، از دارایی اونها تصاحب کنند، این ظلم است، در واقع تجاوز است، همانند تجاوز به اموال یک فرد بیگانه. و این بزرگترین موردی است که در واقع در مورد جانب حقوقی زنان رعایت می شود. پس اینجاست که عنوان می شود تصاحب کردن مال همسر به زور یک نوع ظلم و جنایتی است و از جمله در واقع تعدی به اموال دیگران به شمار می رود. الله ذوالجلال در این مورد می فرمایند ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. الآن الله ذوالجلال میفرماید لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم. نهی شده، جایز نیست که یک شخصی به حقوق دیگران تعدی کند، یک امر مسلمی است. حال بزرگان دین رحمت الله علیهم چنین میفرمایند که زمانی که یک شخصی بیاید و مال و دارایی همسر خودش هم بالاجبار و اکراه دریافت کند، از او بگیرد، اینجاست که همین آیه کریم شامل حال او می شود. لتأكلوا فریقا من اموال الناس بالاثم، همانند خوردن اموال دیگران. باز هم در حدیثی داریم که حدیث قدسی الله ذوالجلال میفرمایند یا عبادی انی حرمت الظلم على نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا. یا عبادی انی حرمت الظلم على نفسی. الله ذوالجلال چنین میفرمایند که ای بندگان من، خطاب دارند به بندگان خودش که من الله ظلم را بر خودم حرام کردم، برای خود روا نمیدارم. والله از ذوالجلال اعدل العادلینه. اما در واقع به این روشنی برای بندگان خودش میفرمایند که یا عبادی ای بندگان من انی حرمت الظلم علی نفسی، چرا که الله ذوالجلال عادل است، به هیچ احدی ظلم نمی کند. از این رو وجود بهشت و دوزخ در جهان آخرت یکی از مواردی که به عدالت الله ذوالجلال برمیگردد. عدالت الله ذوالجلال ایجاب می کند که افرادی که در این دنیا خود را منحصر کردند، بر خودشان در واقع سخت گرفتند، حلال و حرام رعایت کردند، و اینجاست که اینها بایستی در آخرت جایگاه خاصی داشته باشند. عدالت این است که خوب و بد
در این دنیا فردای روز قیامت مساوی نباشند. عدالت این است که افرادی که در این دنیا مرتکب انواع و اقسام گناه می شوند، حرمات را رعایت نمی کنند، حریم خاصی برای خودشان قرار نمی دهند، فردای روز قیامت با اون افرادی که نظم و انضباطی در زندگی خودشان داشتند، زندگیشان گره خورده به کتاب و سنت، به قوانین الهی، اینجاست که عدالت الله ذوالجلال ایجاب می کند و این است که فردای روز قیامت برای افرادی خوشبختی و رستگاری در نظر گرفته می شود و برای افرادی شقاوت و بدبختی. از این بابت الله ذوالجلال می فرمایند یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی فلا تظالموا. پس شما ای بندگان من به یکدیگر ظلم نکنید، به یکدیگر تجاوز نکنید، حقوق همدیگر را رعایت کنید، چنان که بخواهید فردای روز قیامت فردای روشنی داشته باشید، فردای خوبی داشته باشید، فردایی که در واقع در اون بهشت برین زندگی کنید، سپری کنید. پس اینجاست که فلا تظالموا. الان این کلمه فلا تظالموا، به یکدیگر ظلم نکنید، ستم نکنید، به حقوق یکدیگر تجاوز نکنید، این یک معنای عامی میرساند. چه یک شخصی به حقوق همسایه‌اش تجاوز کند، چه یک شخصی به حقوق یک فرد بیگانه‌ای که اون را نمیشناسد تجاوز کند، چه یک شخصی که به حقوق همسر خودش تجاوز کند و چه شخصی که به حقوق اهل و خانواده خودش تجاوز کند، همه اینها روا نیست، همه اینها ظلم و ستم می باشند، همه اینها در دایره محرمات می باشند. بلکه اون چی که در روایت ها آمده است تجاوز به حقوق نزدیکان خود، همسایه خود، به مراتب هم جرمش سنگین تر می باشد. پس اینجاست که الله ذوالجلال جالب و شیوا می فرمایند یا عبادی ای بندگان من انی حرمت الظلم علی نفسی فلا تظالموا. و بعد می فرمایند که یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا. یعنی این بی‌عدالتی که اون را جایز نمیدانم و برای خودم روا نمیدارم، این را به عنوان یک قانونی در بین شما قرار دادم. وجعلته بینکم محرما، یعنی این را در واقع بین شما به عنوان یک امر غیر مشروع، ناپسند قرار دادم. این در واقع یک نوع خصیصه زیبایی است و صفات پسندیده است که در دین مبین اسلام تأکید و سفارش می کند و بر اون تأکید نموده که حقوق دیگران رعایت کنید تا در نتیجه هرج و مرج پیش نیاید، بغض و کینه پیش نیاید، دشمنی پیش نیاید، بلکه محبت و مهربانی و خصال خیر جایگزین اون صفات ناپسندیده کامل میکند و جا میگیرد. اینجاست که الله ذوالجلال به عدالت دستور میدهد. بعد میفرمایند و من یظلم منکم نذقه عذابا کریما. پس دین مبین اسلام دینی است که هشدار میدهد،
به یکدیگر ستم نکنید. بعد میفرمایید و من یظلم، و اگر کسی برخلاف فرمایشات الله ذوالجلال خودسرانه بیاید، تمام فرمایشات الله ذوالجلال و فرمایشات نبوی علیه الصلاة والسلام نادیده بگیرد و ظلم و ستم کند، اینجاست که برای چنین شخصی عذاب دردناکی در نظر گرفته شده. و من یظلم منکم نذقه عذابا کبیرا. هر کسی که ظلم و ستم کند بداند که عذاب دردناکی در پیش دارد و منتظر اوست. و عرض شد بر این که تعدی به حقوق دیگران امر نامشروعی است و اینجاست که دین مبین اسلام یک قانونی ترسیم نموده در جانب حقوق بین یک زن و شوهر، حقوق قشر مرد و قشر زن، و این یک امر زیبایی است در جانب حقوق زنان، بر اینکه این مسئله رعایت شود. زن و مرد هر دو در واقع به اتفاق یکدیگر سر کار می روند، برای امرار معاش زندگی می کنند، تلاش می کنند. توجه بفرمایید، به عنوان یک مثال، یک زن و شوهری در دو اداره کار می کنند. با توجه به قوامه‌ای که در اسلام نزد مرد می باشد و در اختیار مرد می باشد، این مرد مسئولیت تام دارد در مقابل خودش و کل خانوادهش از جمله همسرش، هرچند که این همسر حقوقی و درآمدی هم داشته باشد. حال این مرد کل درآمد خودش ممکن هزینه کند، اما این همسر که شاغل می باشد و ممکن است حتی به لحاظ درآمد و حقوق از همسر خودش هم بیشتر باشد، اما باز هم شرعاً مکلف نشده که هزینه کند. توجه فرمایید، این نقطه بسیار زیبایی است، نقطه بسیار ظریفی است، اما دشمنان اسلام اون را نادیده میگیرند و شبانه روز در صدد ایجاد شبهاتی هستند تا اینکه قشر زنان ما، دختران ما، همسران ما نسبت به قشر مردان به طور عموم و نسبت به دین مبین اسلام و این اصل هدف می باشد بدبین کنند. الله ذوالجلال دعا می کنم که همگی ما به کتاب و سنت بازگرداند، به راه مستقیم هدایت کند و اینکه حقوق همدیگر را رعایت کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.